سلام دوستای عزیزم، امیدوارم خوب و خوش باشین و خوشحالم که دوباره کنارتونم. امروز اومدم به یکی از مرکز خریدهای بزرگ غرب تهران که تو شهرک اکباتان قرار داره و ساخت همچین مرکز خرید مدرنی تو این شهرک بزرگ واقعا ضروری و لازم بود. علاوه بر مغازه‌های برندی که اینجا شعبه دارن، وجود هایپر مارکت و پردیس سینمایی باعث شده که اینجا یه پاتوق خیلی خوب برای بچه‌های غرب تهران بشه و از اونجایی که من هم وسط هفته هم آخر هفته به این مرکز خرید اومدم، جنب و جوش تو آخر هفته و پنجشنبه جمعه ها توی این مرکز خرید خیلی بیشتره. در کل مرکز خرید خوبیه، تخفیف‌های خیلی خوبی داره، جنس‌های خیلی خوبی داره و استقبال مردم ازش زیاده. تا آخر این ویدیو با من همراه باشین که بعد از دیدن مگامال تهران قراره با هم یه کوچولو بازارگردی کنیم و تو یکی از بازارهای شلوغ قدم بزنیم که مطمئنم از دیدنش لذت میبریم، چون حالا هوای خیلی خوبی داره. لایک، کامنت، سابسکرایب و حمایت هم یادتون نره که باعث میشه انرژی بگیرم و ویدیوهای بهتری براتون بسازم.
فکر لباس بچه دینا
بابا گوشی 2 تا 50 تومنه. خدا رم به پروردگار کرد. لاکچری شد برام. ما اول هم نظر کفش بچه فروشی. من به مولا به شما زنگ میام زدم به یارو.